کافه کجا یادی جون؟ بچه کجایی؟ بوشهر. بوشهری؟ سلامتی. سلامت باش. سال 50 هم بوشه تو فرقه شهرداری شده نون می‌پختن. نون. شاد تنور بود. بله. من دیگه نمیدونم دیگه نیست. الان نونا می‌پخت. جوانکی بود برای خودم. یه نون برای حاجی آقا. یه نون خوبی برات پختن شد. درود بر تو. با تو خود بوشهری ها؟